فقط یک اشتباه و هزاران سرباز در رود فرات دفن شدند. سال 634 میلادی سپاه مسلمانان با تصور از یک پیروزی آسان از روی پل گذشتند، اما آن سوی پل فرماندهی منتظرشان بود که از قبل پایان این نبرد را نوشته بود. او اجازه داد دشمن وارد شود، بعد راه فرار را بست و جنگ آغاز شد. فیلهای جنگی به قلب سپاه حمله کردند، صفوف را از هم پاشیدند. فرمانده تازی‌ها ابو عبید کشته شد و رود فرات پر از پیکران سربازانی شد که دیگر راه بازگشتی نداشتند و این نبرد یکی از سنگین‌ترین شکست‌های آغاز فتوحات تازی‌ها تبدیل شد. اما عجیب است، تقریبا هیچ کس نام مغز متفکر این پیروزی را به خاطر ندارد. او کسی نیست جز بهمن جادویی.